مسئولان در ریاست شهدا و معلولان ولایت بدخشان میگویند که از زمان روی کار آمدن امارت اسلامی تا اکنون در این ولایت برای حدود 3000 خانواده یتیمدار که شامل نظامیان حکومت پیشین امارت اسلامی و افراد ملکی می شود حقوق پرداخت کردند. در بخش یتیما و خانواده شهدا اول باید ایرا یک تذکر بتیم که خوشبختانه امارت اسلامی در بخش یتیما هیچ تفاوت قائل نمی باشد. یتیمایی که از شهدای امارت اسلامی هستند و همچنان شهدای ملکی و همچنان از نظام قبلی که از یا وارثین یا یتیم باقی مانده هستند، برای همشون مساویانه امتیاز قائل است. امارت اسلامی که در سال 1401 ما 3000 خانواده یتیم ثبت راجستر کردیم که از جمله 432 نفر شهدای امارت اسلامی هستند که به خانواده اینها حقوق یک ساله ما پرداخت کردیم و 2071 نفر از نظام قبلی بودند که حقوق یک ساله اینا از این شهدا و معلولین حقوق اخذ کردند و همچنان 432 نفر از شهدای ملکی بودند که این هم حقوق یک ساله شون دریافت کردند. مولوی دولتمیر یاری رئیس شهدا و معلولان ولایت بدخشان می افزاید که از زمان روی کار آمدن امارت اسلامی تا اکنون در این ولایت برای حدود 3500 معلول که شامل معلولان نظامیان حکومت پیشین، افراد ملکی و نظامیان امارت اسلامی می شود نیز حقوق پرداخت شده است. خوشبختانه در ولایت بدخشان بعد از فتوحات کارهای بسیار زیاد شده، از جمله 3500 نفر معلولین در سال 1401 از امتیاز حقوقشان برخوردار شدند که از این جمله 148 نفر معلولین امارت اسلامی هستند و 313 نفر معلولین نظام قبلی هستند و 2122 نفر معلولین ملکی هستند که اینا از حقوق و امتیازاتشون در سال 1401 برخوردار شدند. روزانه ده ها تن برای گرفتن حقوقشان به ریاست شهدا و معلولان ولایت بدخشان مراجعه می کنند. محمد نادر یکی از کسانی است که میگوید حدود 5 سال پیش با نیروهای امارت اسلامی پیوست، اما در نتیجه حمله هوایی زخمی شده و میگوید که یک دستش فلج شده. او اکنون پس از روی کار آمدن امارت اسلامی برای گرفتن تنخواهش به ریاست شهدا و معلولان ولایت بدخشان مراجعه کرده است. امارت در زمانی که مهمات‌های بالا می‌کردیم در کوه، در زمانی که مهمات‌ها را می‌بردیم ما را تیاره آمد، تیاره زد با هم ما را چرخ کردم دیگه همونجا باز ما با پس همونجا ماندم با ما را تکدم به اینجا. ما با پس آوردیم با آمدیم به پیش رئیس شهدا دیگه ما را گفتیم که در این حسابیم شهدا و معلومین و دیگه همین چیزا ما را جابجا بکن. دیگه هم قدر دیگه این یکم خب تخمینا 5-6 سال میشه و که این چیزی ما دیگه که این با این برادر جان گلی من باشه که این با این چند سال دیگه چیز شد نه گرفتن مراد شد. در میان مراجعین کسانی هم دیده می شوند که بستگانشان با کار در حکومت پیشین جانشان را از دست دادند. شنبه یکی از این افراد است که پسرش در حکومت پیشین به حیث سرباز ایفای وظیفه می کرد و در نتیجه انفجار ماین جان باخته است. وی میگوید که ریاست شهدا و معلولان بدخشان بدون کم توجهی به مشکلات آنان رسیدگی می کند و حقوقشان را پرداخت می نماید. چیز کردن، کمک کردن، همکاری کردن، وعده ها دادن و بسیار برخورد خوب با ما کردن. هیچ گونه کدام تضاد و کدام چیزی وجود نداشت. همش فرزند همین خاک بودن، چی در امارت بودن و چی در نظام گذشته. دیگه امارت اسلامی افغانستان و کارمندای امارت اسلامی افغانستان
همیشه دلسوزانه با ما همکاری کردن، هیچ گونه تعاون و هیچ گونه تأخیری با ما وجود نداشت. مثل یک برادر واری در آغوش ما ایستاد شدن و دست ما را گرفتن از زمین بالا کردن، با ما همکاری خود ابراز کردن، گفتن که ما با شما هم نواسیم. چون با پیروزی امارت اسلامی افغانستان دیگه تمام درد و رنج ما را برطرف کردن و با ما وعده های قطعی دادن که ما هیچ وقت شهدا را پشت سر نمیگذاریم. افراد ملکی نیز از رسیدگی به مشکلاتشان و برخورد کارمندان ریاست شهدا و معلولان بدخشان خرسندی می‌کنند. با این بیتری که اومدیم از ولسوالی خوش بسیار برخورد خوب دارند. سیبای دولت قبلی کرده خوب است. به اساس آمار ریاست شهدا و معلولان ولایت بدخشان در این ولایت 3000 خانواده جانباختگان و شهدا و 6000 معلول به ثبت رسیده است و امارت اسلامی تا اکنون حدود 448 میلیون افغانی را در بخش تنخواه آنان پرداخت کرده است. بیگ محمد احمدی، رادیو حریت، بدخشان.